شعری که میخونم این شعر در هیچ کدوم نوشته نشده، بلکه از دوستان منه به نام آقای پور اسماعیلی که در تهران یک شب شعری رو خوندن و لطف کردن و من دادن. من برای آقایون عرض میکنم. شعر هست به نام بهار عمر. به انتظار نشستم که نوبهار آید، دوباره بلکه پرستو به این دیار آید. کنار گل بنشینم رمق ز سر گیرم، به نغمه ای که به گوش من از هزار آید. چه باغبان که ندارد توان دوری گل، به اشک دیده بشویم سرا که یار آید. ز چشم زخم قدر بیقرار و بیتابم، رضا شدم به قضا تا به دل قرار آید. گل است و خار به گلزار، من کدامینم که را به غیر خدا سنجشین عیار آید. بهار عمر گذشت و خزان عمر رسید، چه گویمت که به لب غم یک از هزار آید. بر آن سرم که بسازم ز هجر چون یعقوب، که یوسفم ز سفر همچو شهریار آید. به بوی پیرهنی کور می شود بینا، اگر خدای بخواهد و بخت یار آید. مرا از شوق که سوزم به پای پروانه، چو شمع بزم گل و بلبلم کنار آید. به کشور گل و بلبل که عشق می‌ورزم، به کشور گل و بلبل که عشق می‌ورزم، مرا ز کوچ عزیزان به جان شرار آید.